مجید داداش داشتن چه حسی داره؟ داداش داشتن قشنگ عمو. داداش داشتن یه حسیه که خدا قسمت هر کسی نکرده. میگن برادر گوشت همو میخوره اما استخونش رو جایی نمیندازه. 1000 بار با هم مشکل پیدا کنن بازم با هم برمیگردن. این نیست که فقط بگه اسمش داداشه. داداش که داشته باشه انگار یه پشت داری، پشت قوی داری. خدای نعمت رو به من داده. آقا سعید داداش گلم تولد مبارک. تو که صد سال زنده باشی